مبارک باد آمد ماه روزه، رهت خوش باد ای همراه روزه. شدم بر بام تا مه را ببینم، کی بودم من بجان دلخواه روزه. مسلمانان سرم مست است از این روز، زهی اقبال و بخت و جاه روزه. از ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند هرگاه که ماه رمضان فرا رسد، درهای جنت گشاده، درهای دوزخ بسته و شیطانها به زنجیر کشیده می شوند. ماه شریف رمضان مبارک، چشمداران این ماه بزرگ، خداوند گناههای یکایکی ما و شما را به حرمت و بزرگی این ماه عفو فرماید و ما و شما را از بندگان مقرب درگاه خود بگرداند. آمین.